در خرابات مغان نور خدا می بینم. این عجب بین که چه نوری ز کجا می بینم. جلوه بر من مفروش ای ملک الحاج، که تو خانه می بینی و من خانه خدا می بینم. خواهم از زلف بتان نافه گشایی کردن، فکر دور است همانا که خطا می بینم. سوز دل، اشک روان، آه سحر، ناله شب، این همه از نظر لطف شما می بینم. هر دم از روی تو نقشی زندم راه خیال، با که گویم که در این پرده چه ها می بینم. کس ندیده است ز مشک ختن و نافه چین، آنچه من هر سحر از باد صبا می بینم. دوستان عیب نظربازی حافظ مکنید، که من او را ز محبان شما می بینم.